خب یکی دیگه از برنامه‌های شهروند هست و باز هم در سطح شهر آمدیم و از مردم سوالاتی داریم. مثل همیشه سوالای متفاوت، اما موضوع این هفته ما خیابان آزاری هست. شاید شما هم وقتی بیرون رفتین دیدین در بیرون کسانی هستن که دوست دارن خیابان آزاری کنن، دخترها رو آزار بدن و این مشکل رو ایجاد کنن. الان شما معلوم بکنین آیا واقعا دیدین آیا این مشکل به چشمتون خورده؟ به نظرت مردم رو میگیریم ببینید چه نظرات دارن درباره این موضوع ما. اما امیدوار هستیم اکسپوژر برای این برنامه خود هم پیدا کنین که بتونیم به تصویر بکشیم. با ما همراه باشید. سلام. خوب هستین؟ شکر هستم. سلامت باشین. تو شده وقتی که در بیرون هستین متوجه خیابان آزاری شده باشین؟ دقیقاً چون شرایط فعلا افغانستان که می‌بینیم بیشتر دختر خانم‌ها به خاطر زمین که خیابان آزاری بیشتر است در افغانستان و نمیتونن که زیادتر گشت گذار کنن، چون خودم که بیشتر که اوقات که بیرون میباشم زیادتر خیابان آزاری رو میبینم. چه عکس العمل دارن در مقابلشان؟ خوب عکس العمل طبعا که یک قسم حادثه رو می‌بینیم که یک دختر خانم در خیابان‌ها آزار میتن، طبعا از خود یک عکس العملی نشان میدیم، اما ما نمیتونیم که جلوه قسم عکس العمل رو بگیریم. خب حال چندین مرتبه نسبت به سابق حال زیاد شده، چون ازدحام مردم هر گروه و هر قسم مردم شهرنشین بودن یا شهرنشین نبودن از افغانستان و پیران به شهرکا زیاد شده، آزار ازیت خیابانی زنان زیاد شده. شما دیدین که بیرون وقتی که بودین؟ تا اندازه دیدیم، اگر نزدیک بودن ما مداخله کردیم، اگر نه که دورتر بودن بسیار متاسفم. یعنی حتما عکس العمل داشتی در مقابلشان؟ داشتم، چون من خودم دختر جوان دارم و امروز دخترای در شهر بازار میگن تماش دخترای مثلا ما احساس مسئولیت یک مادر در مقابلشان میکنم که اگر کس آزارش میته مراستی واقعا جگر خون میشه. بله. پیش تا چیزا بود حالا فعلا شکر کردن است که چیزا نیست کردن. اگر شما تا حال دیدین؟ ولی نه خیلی ندیدم. فکر میکنید اگر اما تو یک کسا ببینین عکس العمل شما چی باشه در مقابل؟ ما خدا عکس العمل نشان میتونم دیگه بعد کارا نکنن یا مدواری نکنن. در گذشته همه قسمی بوده؟ در سابقه بوده کم و بیش بوده و فعلا کم است. سابق بیشتر بوده یا فعلا؟ سابق بیشتر زیادتر بوده. بله. عکس العملتون در مقابلش؟ عکس العمل خاص نشان ندادیم چون کشور خودمون کشور جنگ زده است و اگر عکس العمل شدید ما نشان بدیم شاید اونا هم یک عکس العمل نشان بده و باعث میشه که یک مناقشه بین ما به وجود بیاید. بهتری است که خود می دولت حکومت و دیگر وزارت کار و امور اجتماعی که است در این باره ذهنیت مردم تغییر بدن، چون دمی 15-16 سال یا 17 سالی که حکومت کرده و دکتر صاحب شهروندی بوده در این باره هیچ کار صورت نگرفته و بسیار از کشورهای خارجی که زیر نام استخبارات آیسای که هستند اینمی از خان مردم مخشوش ساخته و اینمی رسم و رواج بد در فرهنگ ما رواج ساخته است. بله اکثرا ما با این موضوع روبرو میشیم ولی بسیار کار بده است یک آدمی که از خود خواهر داشته باشه و یا مادر داشته باشه هیچ وقت به خواهر مادر دیگه کس چشم نمیدوزه و خیابان آزاری نمیکنه. عکس العمل شما چی بوده در مقابلش؟ ما اکثرا کوشش میکنیم که با هم متحد شویم و در مقابل تو اشخاصی که به حساب خواهر کسی یا مادر کسی آزار میده یا خیابان آزاری میکنه استاده شویم و مانع همچون کار شویم در جامعه ما. شما شده مانع شویم؟ بله اکثرا ما خودم به حساب مانع کسایی شدیم که خیابان آزاری میکنه و با هم زبان نه با خوبی بهشان فهماندیم که این کار بد است و از این کار دست بکشن. لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده په افغانستان کې د تعلیم کچه د نورو هیوادو په پرتله باندې ډېره ټیټه ده. کله چې په یو هیواد کې د تعلیم کچه ټیټه وي یا ولته د تعلیم نشتون د دې لامل کیږي چې ځینې بې فرهنګي یا هغه څه چې موږ ورته ضرورت لرو په یوه ټولنه کې په یوه مناسبه ټولنه کې هغه کیږي. یو بل دا دی چې 10 یا 40 کاله چې په کومه ټولنه کې جنګ جګړې او اقتصادي او سیاسي او امنیتي خراب وضعیت تیر شي نو دا د دې لامل کیږي چې ځینې مشکلاتو سره ټولنه مخامخ کیږي. اوس په افغانستان دغه هیوادونو د جملې څخه دی چې جنگ جګړې ځپلی دی د هر لوري نه، نو یو نیم وخت دغه مسایل رامنځته کیږي چې نوي ځوانه طبقه د مکاتبو په مخه کې د ښوونځیو په مخه کې یا هم د پانتونو په مخه کې یا په هغه ځای کې چې هلته د ښځو بیروبار ګڼه ګوڼه زیاته وي هلته دوی دغه مشکلات رامنځته کوي چې د ښځو شا نیسي یو نیم مسایل ورته مطرح کوي. خو دا دې دپاره ضرورت دا دی چې فرهنګ سازي باید په دې برخه کې وشي او تر څو پورې دغه مشکلات په افغانستان کې حل شي. بله. شما عکس العملتون در مقابل این مشکلات چی است؟ اگر روبرو شوید؟
زنده باشین. به نظر ما عکس العمل همه مردم افغانستان باید این باشه که وقتی که وقتی که یک دختر افغان، وقتی که یک زن یک افغان در یک جای زیر تهدید فیزیکی یا زیر تهدید بازی که از نگاه اسلام هم اجازه نداره از این موضوعات روبرو میشه، طبعا ما عکس العمل نشان میتیم که یک مثال شما براتون میگم که یک روز ما خودم سر جلاب موتر بودم که سر سرک دخترای مکاتب عبور میکرد، از سرک تیر میشدن. ما مادر خود ایستاد کردیم، دختر عبور کرد از سرک، در این عرصه یک موتر دیگه خیلی تیز اومد، اون میخواستن که عبور بکنه تیر شود. ما برایشون اجازه دادم که دیدم که پسر امو بچه‌ها میخواستن که امو دخترها را آزار بده به نحوی. بالاخره ما ایستاد کردم، موتر خود گوشه کردم، رفتم این بچه‌ها را ایستاد کردم. ما گفتم ببینین، گفتم شما همین موتر که از خانه گرفتین، از پدرتون گرفتین، از کاکایتون گرفتین، این را آوردین اینجا برای دخترای مردم مثلا آزار و اذیت ایجاد میکنین، از این دست بکشین، به خاطر که این به شما نمیزیبه، شما را مردم میبینه، برای شما شرم است. این قسم مسائل براشون مطرح کردیم، همین عنعنه همین فرهنگ مردم افغانستان براشون به نحوی کوشش کردیم که یارا بفهمونم، منتها فهمیدن، از نموذج عبور کردن. یک سلامال ما بود و به نظر ما هر افغان وظیفه داره و مسئولیت داره در این مورد. وقتی که به همین مسائل روبرو میشدن باید حداقل اگر دیگه توانایی زیر نمی داشتن که به زور را از آزار اذیت خانما بکشه، حداقل میتونه که همون فرهنگ عنعنه مردم افغانستان برایشان تشریح بکنه. والا میبینیم در مجموع در شهر کابل از یک طرف بیکاری زیاد است، جوانها اکثرا بیکار هستند، دخترها را اذیت میکنن، آزار میتن. خب این ناشی از بیکاری ها و این مسائل است که در شهر کابل هم مسائل اجتماعی بیخی برهم خورده. کثرت نفوس بیخی در شهر کابل زیاد شده، هر رقم گروه های ارجل است اینجا، مردم های ایواش هم مردم های خوب هم است. خب اذیت و آزار میکنن، اما جلو از این گرفتنش در شهر مشکل است، این باید یک تدابیر بگیرن. بله، عکس العمل شما در مقابل این مشکلات؟ ما همیشه هر کسی را که دیدیم تا جایی که توان ما بوده صحبت کردیم، نصیحت کردیم که برادر این کار خوب نیست، این مشکلات تبا همشیده و خوب خوار مادر خودشان در بازار میگرده، عین حالت. زیادتر وقتی که در شهر کابل میگردم چون این روزا دختر دارم. عکس العمل شما چی هست؟ عکس العمل ما بسیار کار خراب است، از هموطنان ما خواهش میکنیم که خیابان آزاری نکنیم. در مقابل وقتی که دیدین این مشکلات چی کاری انجام دادید؟ چون ما منع کردیم چندین بار، ولی مردم ما تو قسم هست کردیم قبول نمیکنن. فکر می‌کنید لطوکوب چاره خوبی است، یعنی راه خوبی است؟ لطوکوب چاره خوب نیست، ولی ما میتونیم از دیگر راه مثلا ما بفهمونیم مردم یا ما درک بهشون بدیم. اگر کوشش شود که بفهمونن، فامیلا خودشان کوشش کنن، امکان داره. بله زیادتر وقت شده. عکس العمل شما چی بوده؟ عکس العمل ما میبوده متاسفانه وقتی که ما میبینیم مجبور هستیم تیر خود بریم و سر کسی اعتبار نداریم که همون کسی پشتیبانی شد کنیم. اگر شما واقعا در یک سرک ببینید که یک دختر مورد آزار و اذیت قرار گرفته، آزار و اذیت میتونه انواع مختلف داشته باشه، برانداز کردن یک خانم خودش یک آزار و اذیت است. یعنی هیچ عکس العمل در مقابلش نداره. وقتی که بخوایم خانم عکس العمل نشان میده، در اون صورت ما عکس العمل از خود نشان میدیم که امور بگیم چرا آزارش میتونه، چی مقصد داری، و در اون صورت ما با پلیس معرفیش میکنیم. ما وقتی که در این شهر میگردیم میبینیم اطراف خدا کرد و گوشه را با این تو مسائل بسیار چشم میبینیم که اذیت است، آزار است و عکس العمل داریم. مزاحمت میکنن همین دخترها را، دخترای مکتب، همشیرها را. اگر همین همشیرها همین اولاد ما هستند، فرزند ما هستند، مادر ما هستند، خواهر ما هستند، ناموس ما هستند. ما به یا باید حرمت و احترام قائل داشته باشیم، با خردایش و دست نوازش سرشان داشته باشیم، از گزند روزگار و دیگه واره ما نجات داده بدیم. نه ای که هنوز هم ما باعث اذیت و رنج و زحمت باشیم، ولی این متاسفانه به داشتن یک اخلاق شهروندی ضرورت داره. در جامعه‌ای که اخلاق حاکم باشه اونجا همه چیزا مطابق با اخلاق و نور و انسانیت و آدمگری پیش میره. وقتی که در جامعه اخلاق ضعیف شد، دست به اینی تو فجایع و بین رافات زده میشه. شما وقتی که شاهد همچون کارهای میشین
چه عکس عملی دارین در مقابلش؟ عکس العمل من موقعی تو است که با کسی که همین کار میکنه من مخالفت میکنم، او را اگر بتونم توصیه میکنم، راهنمایی میکنم، اگر جوان باشه اگر بچه باشه که اینی کار درست نیست. کار شایسته یک جوان انسانیت است، همدردی، همنوایی، احترام داشتن به حقوق شهروندی است. اگر کسی دیگه که با قبول نکنه دیگه باز مخصوصه و پلیس نیست. یعنی کسی دوست دارن که زودتر دست به قشون و جنگ کنن و دعوا کنن. فکر می‌کنید راه حل مناسبی اساساً جنگ کردن در مقابل همچین موضوعاتی؟ بله والا من چند مراتب دیدیم که می بچه‌های ولگر در کوچه بازار میتن اذیت میتن و این موضوعات ناشی از است که با اول از موضوع دین مقدس اسلام خبر ندارن و دیگه در یک فامیل شاید تربیت درست بسانه باشد، آگاهی از موضوعات شریعت از نگاه اسلامی و از نگاه خود جامعه و محیط و منطقه‌ای که ما زندگی میکنیم باید آگاهی دادن است باشه. به علت ازی است که کلگی بی‌سواد است و از طرف فامیل تعلیم تربیت درست نمیده و از موضوعات اسلامی خبر ندارن. چون خود از اون همشیره دارن، خور مادر دارن، وام در بازار گشت و گذار میکنن. اگر او فکر کنه که خور خودش همطور کسی تعقیب کنه یا لبک و چشمک بزنه شاید خودش هم نارام باشه. عکس العمل شما در مقابل این کارا چی بود؟ عکس العمل دیگه اگر من کسی سابقه خود کنم، ما قبلا در اردوی سابق دکتر نجیب افسر بودم در کارتای پروان شاید یک صحنه بودم که دو دختره دو بچه پیش کرده بودم. اما از یونیفرم ما استفاده کردم نامدن اما دو دختره پولی ما خود گرفتن. کاکا جان اما دو نفر ما را آزار میشد. ما در وقت هم زمانم مکارف پیشم بود پشت از دو بچه دویدم و امی کلمه خطاب کردم دو همسری تو بچه دمیجه تو چی عکس العمل کردیم تو فنچه ما امورا نمیزنی و به خاطر ما از این عکس العمل داشتید در مقابلش؟ اولا ببینم این عمل که بیش تبرید است هم ببینم یا خود سرش لط میکنم یا دوست سیلی کش. این که لط کردن مناسبی است؟ این که لط کردن کار مناسبی است؟ میگه بر نفر جلو عمر خمس که بخشی بگپ نفهمه یکم سوتا کراسی باشه خوبتر است. وقتی که اصلا هستن وقتی که همچون مشکل را میبینن مستقیما میخوان جنگ و دعوا برای بندازن. نظرتون چرا راه حل این مشکل میتونه جنگ و دعوا باشه؟ نه خیر نی، ما خلاف از این هستم که مثلا چون هر قدر ما بخوایم که دعوا کنیم این مسئله دگام جدی شده میره. اصلا نباید درگیری موضوعات خود کنیم. تا یک مطلب است میگن که تا زبان بدل کردن کوچه بدل کنیم بهتر است. نه خیر نی، فکر نمیکنیم باشه، به خاطر از اینکه این کسی که آزار اذیت میکنه و کسایی هستن که اصلا از قوم و دانش علم دور هستن. یا اگر امروز اینا جنگ و دعوا کنن نتیجه نمیده. اگر امور به لحن بسیار خوش آدم امرایشان گپ بزنه فکر میکنم نتیجه میده. نخیر. چه حالی وجود داره اگر جنگ و دعوا نکنیم، اگر هیچ چیزی برشان نگوییم، پس این مشکل ادامه دار میباشه و وقتی که هیچ ارگانی توجه نکنه پس ما مردم مسئولیت ما چیست؟ چون در حال فعلی که است خود دولت موقع است مسئول کار ازی است که امنیت برقرار کنه و این یک نهاد مشخص که وزارت کار و امور اجتماعی است مسئولیت از را داره که اذهان مردم تغییر بده. غیر از او باید از اینکه ما یک عکس العمل از اینکه مثلا دخترها را آزار میکنه و یا هر کار دیگه که ما یک عکس العمل شدید نشان میدیم میرای حل نیست. نه دولت کور نمیشه. پس راه مناسب چیست؟ راه مناسبی است که دولت خودشان از توسط نیروهای امنیتی تدابیر بگیرن، جزای لازم برش تعیین کنن. کسی که آزار اذیت میکنه حداقل کسی باشه که آدم شکایت کنه که این آدم هم مشکل داره او را جزا بدن بگیرن تعدیدش کنن. جنگ کردن خو عبارت از او است که از خشونت هاست. خشونت ها علت و عوامل بسیار زیاد داره. خشونت میتونه انواع مختلف داره، اضافه خواهی داره، اراده گرایی داره و امثال دیگه و دیگه داره. اگر خشونت نباشه، مرحمت باشه، ملایمت باشه، برادری باشه، صمیمیت و شفقت باشه، هم نظری و هم دلی باشه، این کار انسانیت است. خشونت خود کار با ماجراجویی و با هزار جنجال دیگه میکشونه. میگه بر نفر جلو عمر خمس که بخشی بگپ نفهمه یکم سوتا کراسی باشه خوبتر است. فکر میکنیم در نظر شما بیشتر خانم ها و دختر خانم های شیک مورد آزار اذیت قرار میگن یا این مشکل همگی هست و همگی شاید به این مشکل دچار شده؟
این تنها ما از چشم دید خود که من میبینم این تنها دختر خانمایی که شیک و یا لباس که مثلا اقدر آزاد هم که میپوشن تنها اونا مورد از این خیابان آزاری قرار نمیگن، بلکه همون دختر خانمایی که با حجاب میباشن با مو لباس هایی که اصلا وجود معلوم نمیشه اونا هم مورد خیابان آزاری. یعنی در افغانستان کشیده مثل یک فرهنگی رواج شده. لیفه که بگیم که اون کسایی که عادتشون از وضعیت خانما پشت پیشنش نمیگردن، هر چی که تا حجاب هم بپوشن و تا چادری هم بپوشن و هر قسم برن اون که عادت شده باشه عادت شد. چون قضای عادت مرض است که تو اون قسم گپ است اون عادتش است. پشت این نگه دی خوب است کار بس پیشن که نکرده اون عادت عادتش است. او باید از خود از میادی دیگه باید در فامیلی باشه. یه دیگه خود از چاکر انسانیت خارج نکنه. یعنی اگر که با خود بیشتر برسه بیشتر مورد اذیت قرار میگیره یا نه فرق نمیکنه؟ نه فرق نمیکنه ولی دموکراتیک بوده. باید مردم خود با خود پیشرفت میکنه. بله این 100% درست است، به خاطر که یک آدمی که حجاب داشته باشه گویا که یک بادام به پوست است و یک آدمی که حجاب نداشته باشه گویا که بادام به پوست است و خاک هرچی میشنه. و این ما در گذشته ها هم داریم ما خود مشاهد بودیم که از این که هم شکتر بودن دختر خانم ها ولی نیت وقت فرق میکرد. حال تکنولوژی پیشرفت کرد. پس یعنی مربوط نیت میشه یا مربوط به حجاب؟ ادو مربوط میشه. آره وقتی که تکنولوژی پیشرفت کرده مردم تو فهمیدشتن چشم مردم باز شده و اکثر چشم باز شدن مشکل ساز شده ولی اکثر آره فرهنگ ما هم ضعیف شده به خاطر چی که سواد کم است، سویه تعلیمی مردم افغانستان ضعیف است و اکثر نمی فرهنگ خود دوست مطالعه نکردن و نمیفهمن از فرهنگ ما باید از چه قسم با کی چه قسم رفتار کنیم. اما من کسایی رو دیدم که با حجاب کامل بیرون رفتن و مورد آزار و اذیت قرار گرفتن. یعنی واقعا میتونه ارتباط مستقیم داشته باشه؟ یگانه عاملش که باز کسایی که حجاب نداشته باشه و مورد آزار وقت میگه یگانه عاملش بیکاری است. وقتی کمی بچه ها بیکار باشن باعث این میشه که مردم پرزه برن و یا باعث اذیت مردم دیگه شود. برای جوانا بخصوص با جوانایی که مثلا نو سنشان به جوانی رسیده بر از فرق نمیکنن که سن یک خانم به کدام اندازه هستن و با کدام ایجاب میبره برای از فرق نمیکنه. دختر مکتبی که وقتی که چادر سفید و یک کالای دراز هم میپوشه و می در مکتب داخل میشه برای خاطر مکتب درس خواندن، وقتی که اونا زیر حضرت قرار میگیره از سوی جوانا، پس ما به این باور هستم که در هر صورت ازارشان میته و برای از این مهم نیست که یک خانم مثلا در کدام ایجاب در کدام سیستم میبره. این فرق نمیکنه که دختر که به خود برسه و طبعا شوق علاقه‌اش است که به خود میرسه. من اون کسی که آزار اذیت میده تربیت فامیلی نداره برایشان. در گذشته هم واقعا این مشکل وجود داشته. قبلا اونقدر نبود که شرایط فعلا اونقدر زیاد شده که تا دختر خانم ها به خاطر از این خیابان آزاری حتی نمیتونن که با درس تعلیم تربیت خود پیش ببرن. فکر نکنم در گذشته تو نبود، به خاطر که گذشته ها ما هم در گذشته بودم. در گذشته به این شکلی که حالا میبینیم فعلا دموکراسی گفته و آزادی بیان گفته مردم بسیار استفاده میکنن. مردم بسیار استفاده خراب میکنن و میتونن که هر قسم زن خوب و خراب هر رقم یک نفر در پیششون بیاد فقط زبانشان آرام نمیباشه. نه خیر، چون پدرای ما و مادرای ما که قصه میکنن و یا بعض تصاویری که ما در یوتیوب سرچ میکنیم میبینیم کاملا نشان میده که مردمشان حداقل اگر حتی برهنه میگشتن می دختر خانما و زنا که هستن اما باز هم از طرف مردم مورد اذیت آزار قرار نمیگرفتن، اما در شرایط فعلی که هستن با وجود که حتی پت هستن باز هم مورد آزار و اذیت مردم قرار میگیرن. در گذشته به خاطر مشکل قرار نبوده که خود دختر خانما هم که بودن در گذشته ازای با حجاب بودن. نه در شهر کابل این مسئله بسیار به ندرت بود دیگه. تو نه به خاطر از اینکه وقت نفوس کم بود مردم شهر کابل کلی مصروف درس و تعلیم و کار و زندگی بود، بیکاری نبود اصلا. در گذشته نبود ولی دمی چند وقت شده که بیشتر شد. در گذشته نبود، خود در گذشته بودین؟ در گذشته بودیم. چند سال میشه هستیم؟ ما در کابل دیگه زندگی ما میده داشتیم. در گذشته وجود نداشته، فعلا از خاطر زیاد شده، از خاطر بیکاری جوانان زیاد شدن. متاسفانه دولت هم توجه به این نداره که کدام که آرا بگیره که راه حل پیدا شود. ما متاسفانه از سابق دولت بسیار زیاد است. در گذشته چیزایی که ما در گذشته داشتیم حال نداریم.
خوبیایی که وجود داشته؟ خوبیایی که ما در گذشته داشتیم حال نداریم. در گذشته صداقت بود، صمیمیت بود، تعاون بود، همکاری بود، همه گپا با اساس یک اخلاص و صداقت. حال ما موبایل داریم، وقت نداشتیم. این موبایل تختی در مسجد به ما گشته. اگه اون طرف من دختر نمیتونیمش، اگه گرفتیمش نه بنیاد پیسه میمانه و استفاده درست و معقولم از این موبایل و اینترنت و وایبر و دیگه مردم ما کده نمیتونه. اصلا چیزی که در بازار به فروش میرسه وارد کننده گوش و خود دستگاه دولتی طرز استفاده معقول رو به مردم تعلیم بده که از اینی استفاده درست شوه، استفاده نامشروع نشوه. استفاده نامشروع نادرست است. یکی انشتین او یک عالم دانشمند بود، او میگفت که این اختراعات و اکتشافات تکنولوژی که در عصر آینده به وجود میاد، نسل جوان آینده را که به وجود میاد دچار هزارها انحراف میسازه. و انشتین این گپ چندین سال گفت، ولی امسال ما عملا میبینیم که جوانای ما دمی اینترنت و بگیر و نمان و وایبر و فیسبوک و دیگه با چی گپا گرفتار است. نه والا بی پیمانه نه. قبلا مردم از پلیس میترسید، حالا سر پلیس هم مردم رای نمیزند. چرا امروز خود وزیر صاحب داخله هم گفت که پلیس ما زیاد مشکلات ها دارد و تا نفر سر مردم چاقو کشید. پلیس او را خیر از نصیحت میکنه به عوض که چاقوش بگیره و توقیف کنه، تحت نظارت کنه و لباس پلیس بکنه دیگه. پس به او خاطر یک پلیس مقتدر کار دارد، جنایی مقتدر کار دارد، با صلاحیت کار دارد که تمام جای را اداره کند. اشخاص ولگرد از کوچه و دیگه توسط وکیل گذر، وکیل آپارتمان جمع آوری کنه، برسان نصیحت کنه، بفهمانه و از انسان که باشه قابل اصلاح. کسایی که میان در بیرون خانم ها رو آزار میتن، چی نصیبشان میشه که این کارا میخوان انجام بدن؟ چون کسایی این کارا را میکنن که چون از فرهنگ و عنعنات و دانش اینا کمتر میباشه و وقتی که اینا قسم کارا را انجام میتن، طبعا یک کسی دیگه پیدا میشه که فامیل و خواهر و مادر از اینا را مرد خیابان آزاری قرار میدن. اما معمولا کسانی که این کارا انجام میتن اصلا فامیلشون اجازه نمیتن بیرون برن. فکر چرا؟ هیچ امکان نداره که از خانه بیرون نبرن. حتما طبعا به یک مثلا میتونن خانه که شونده خود در بازار یک چیز دارن، حتما طبعا که از خانه خود بیرون میشن، هیچ امکان ندارن. هیچ ما بسیار متاسف به اون فامیلای میشه چرا از اولاد خبر ندارن، چرا میمانیشانه که بی باکانه میگردن و وقتی ناف در خانه خود میاد پدر مادر باید مسئولیت داشته باشه. اخیراً اگه در وقتی در مکتب میباشن مکتب باید داخل مصرفشون کنه در کورس. هیچ نمیشه اخیراً در دکان خیاط یک مستری از جیب بچه‌ها مصرف میکنن، نمانیشانه که تازه رازق هم به مردم برن. نیاز یا مملکتی هست که بی‌سواد هستن، اگه دانش زیاد باشه شاید کارها گم نشه، کار وقت گم نشه. این تاثیرش به خاطر بی‌سوادی هست؟ زیادتر بی‌سوادی هست. فکر می‌کنم چون کسایی که این کار رو انجام میدن واقعا فامیل خود اجازه میده که در بیرون براین و ممکن است این اتفاق برای فامیل خودشون هم بیفته. چرا نیست؟ امروز بگم مشت بدن امیدوار، چطور سیلی بدن امیدوار میشن ضرب مثل میان است. وقتی که فامیل دیگر را فکر نمیکنه، خور مادر فکر نمیکنه، امروز آزار میده، حتما یکی دیگه پیدا میشه فامیل دیگر رو آزار بده. وقتی که نمی به فامیل خود روادار نمیباشد، با هیچ وقت دیگه دخترها و خانم‌ها رو آزار نکنه. و اکثرا پشت سن سال هم نمیگردن. برای آزاد برای بیان کار خود بکنن نگاه بکنن. تقریبا بعضی کسا هستن که فامیلشون اجازه نمیتن و بعضی کسا هستن که فامیلشون هم همین کارو میکنن و خودشون هم به این کارو مبتلا هستن. نمیتن ولی اکثرا با فامیل خودشون هم اتفاق میفته، به خاطر که میگه نزن به دای کسی به انگشت که میزنه به دای به مشت. یک خودشون خواه کسی یا مادر کسی دیگه آزار میدن ولی از خانه خود خبر ندارن که آیا فردا خواه از اون کس آزار میده و یا فردا مادر یا کسی هم آزار میده. پس بهتر نیست که از این کار دست بکشن. راه چاره چیست؟ چی میتونیم بکنیم که مشکل حل شود؟ با هم باید متحد شویم و با هم چه از خاصی که کار میکنه بفهمانیم که کار غلط است و از این که اذیت مورد دختر مردم شود یا مادر مردم شود، از این که خوب است که به یک کار مجبور شوند که حداقل به او فایده برسانه. بسیار زیاد ما تو اشخاص هم دیدیم که حتی به دست خواندن که دست خواندن برای زن اومد فرض است بیرون نمیره، به خاطر اینکه میگن که والا اگه ما در بیرون برای مورد آزار اذیت قرار میگیم
حتی تو نفایش ما دیدیم که در مو خانه استاد خانگی با خود میگن و دست خود میخوانند ولی بیرون با خود خاطر نمیبرن که ما مواد آزار قرار میگیریم. بسیار تاثیر منفی میگذاره. اصل مشکل په دغه ځای کې دی چې هغه کسان چې د ښځو په وړاندې یا د جلیکانو په وړاندې باندې کوم آزار اذیت رامنځته کوي په ښار او په کلو په ښار کې په ګڼه ګوڼه کې دا د هغو جملې کسانو نه دي چې دوی په خپله باندې د کورنۍ غړو ته اجازه نه ورکوي چې دوی بازار ته لاړې شي او دوی بیا کله چې راوځي د نورو کورنۍ د ښځو پسې د سیاسرو پسې د کورنۍ د غړو پسې د آزار و اذیت لامل کیږي او دا هغه کسان دي چې دوی ډیر کسان یعنی 90% کې ویلی شم چې هغه کسان دي چې دوی د نورو ته آزار و اذیت لامل کیږي خو خپل کورنۍ ته اجازه نه ورکوي چې بیرون راووځي. اونایی که کارم میکنن طبعا از طرف فامیل هم شاید همونطور مشکلات داشته باشن. آقا دیگه خوب انسان وقتی که خود انسان خوار مادر خود بشناسه گفامه از دیگرها را هم آزار نمیتن دیگه. خواهدیت کردن اگر امروز بو از وقت دیگه کس آزار میتن سبا از خودشان که برای آزار میتن. بله مشکل است چون اگر معمول است کسی که شاید فامیل که از دیگر آزار بده فامیل خودشان بیرو بره شاید فامیل خودشان هم آزار بده. راه حل چی است؟ راه حل همی است که باید خودشان درک کنن این موضوع را که فردا روز فامیل خودشان هم در خیابان حتما به خاطر کدام کار یا کدام مشکل میگردن ولی باید خودشان درک کنن که امروز موجب آزار یک فامیل شد فردا روز فامیل خودشان موجب آزار. راست بگین تا حال نشده پشت کدام دختر برین؟ نه و هیچ وقتی کار نمیکنی؟ نه خیر نه چون مصروفیت کاری است انشالله تو وقتم پیدا نکردیم و نمیخوایم اما میکنیم. وقتی که خانم یک کس را یا دختر یک کس را یا همشیر یک کس را که آزار میده طبعا همون از فامیل خود از وام همون برای که طبعا دیگه کس آزار میده یک مطلب سابق از چیزی که کش کنی درو میکنی از همون خاطر خدا کنه جوانای ما از این کار دست بکشه. این خو اصلا اگر کسی احترام به فامیل خود داشته باشه به فامیل دیگران هم داشته باشه. احترام به دیگران احترام به خود است. قدر دیگران را دانستن قدر خود است. اگر او خواهر و مادر و برادر و خواهر دیگه خود احترام میکنه باید به خواهر و مادر دیگران خود احترام داشته باشه. او اصلا ضعف فامیلی خودش است که در بیرون میبره با این تو جنجالای دیگه و دیگران را اذیت میکنه. بله. تربیت فامیلی بسیار مهم است. خب شاید تربیت فامیل درست و از نصایح نیکوی پدر و مادر برداشت خوب نکرده باشند و یکی عوامل اصلی چی است که مردم بیکار مانده سواد نگرفته سویه تعلیمی پس مانده تا ما در مکتب اطلاعات دارم که سر استاد چاقو میکشه شاگرد اما زمانی که ما معلم هم میدیدیم از معلم میگریختیم اینقدر یک حیا و شرم داشتیم اما حالا ما اکثر مکاتبی که میرم مردم تعلیمات درست ندید اگر مردم تعلیمات بینه سویه تعلیمی باشد در دیگه جامعه فرزن در دیگه ممالک برو لکازانتر میشه کستونش نمیبینه اما جامعه افغانستان بدبختی دیست که سواد کافی نداریم و از مزایای دین مقدس اسلام درست بخبر نیستیم. چی کار میتونیم بکنیم برای رفع این مشکل؟ برای رفع این مشکل می کار کردن میتونیم که اول از خود شروع کنیم مطالعه کنیم درس بخونیم از دین باخبر شیم میتونیم کار بهترین کار است و یک جای وظیفه خوبتر بگیریم از این کار برای رفع این مشکل فقط یگانه چیز است که سطح آگاهی مردم بلند برده شود. اگر مردم در نمازهای جمعه برود از دن مولای امام راجع به فضایل اسلام که کل ما شما انما المؤمنون اخوتون ما شما کل مؤمنان برادر یکی دیگه هستیم همشرای دو همشرای ماست برادر ماست فقط یک وجودگی اسلامی اگر داشته باشیم هیچ وقتی برخوردهای بعض از ما سر نمیزنه. راه حل بیشتر گفتم که دولت و پلیس و وزارت کار امور اجتماعی توسط برنامه هایی که مثلا دایر میکنه به خاطر زنها و همچنان به خاطر بچه ها و در مکتب و یا در رسانه های مجازی مثل تلویزیون رادیو و اخبار اذهان مردم تغییر بدن یعنی و یا سمینارهای را دایر کنن به خاطر دختر خانم‌ها و مؤسسینی که در پانتون و کابل تحصیل میکنن چون جوان‌ها هستند که آینده افغانستان آینده یک کشور را تشکیل میدن اگر ما جوان‌ها را در دست بگیریم شاید آینده کشور بهتر کنیم. بعضی میگن که علت این مشکلات بیکاری هست. فکر می‌کنین که واقعا علت این خود گپای بسیار سابق است مردم ما دائم میره گفتود که میگو کسی که بیکار شوه یا غر شوه یا بیمار اگر دزدی است منافقت است تنبلی است انحراف است کجروی است دیگه همه سبب بیکاری است. اگر یک نفر مصروف یک کار باشه کار مشروع باشه کار معلق باشه
کار سازندگی باشه، کار آبادگری باشه، تو خون یک کار میکنه، هم خوش میشه، هم یک گوشه در قسمت آبادی وطن خود سهم میگیره، هم عاید داشته میباشه و هم خوش میباشه، از فضای بدبختی روزگار در امان میباشه. اگر نبود خانه مجبور میشه نارم میشه دیگه، خب دست به یک جنایت میزنه. بیکاری چون در کابل زیاد شده به این باعث میشه که بچه ها مخصوصا جوانا در خیابان ها بگردن و باعث آزار اذیت دخترها و دختر خانم‌های خودمون. این بود از نظرات مردم و کم کم به اون هم گرفتم، از هیچ شما باز کردن نمیتونم، اما خب نظرات متفاوت داشتن. بعضی هم میگفتن که این مشکل زیاد شده میره و بیشتر میبینیم در بازار که کسانی هستن که علاقه دارن به خیابان آزاری و آزار اذیت دخترها. و اما شما میتونید نظرات خود ما شریک بسازین از طریق صفحه زن تی وی با ما همراه باشین و نظر بدین و همچنین نگین که مچی رو شیشتم من خسته شدم شیشتم دیگه. نظراتتون در صفحه زن تی وی با ما ارسال کنین، ما حتما میخواهیم از ارسال و از نظراتتون استفاده میکنیم. تشکر از همراهی همیشگیتون تا برنامه دیگر. خدا